اگه هنوز شبا تا 3 صبح بیداری و مغزت مثل موتور پراید کار میکنه و آرامش نداری، این ویدیو رو حتما تا آخر ببین، چون قراره مکملی بهت معرفی بکنم که قول داده حالتو بهتر بکنه. مود پلاس نوتراکس. مود پلاس ترکیبی از گیاهان دارویی و ویتامین هاست که هر کدوم یک نقش مهم دارند. آشواگاندا، رودیولا روزا، زعفران، منیزیم و B6 و ویتامین های گروه B. آشواگاندا برای کاهش هورمون استرس، رودیولا روزا برای انرژی و تمرکز، زعفران برای بهتر شدن خلق و خو، منیزیم و B6 برای آرامش اعصاب و ویتامین های گروه B برای کاهش خستگی و تقویت مغز. اینا کنار هم مثل یه تیم عمل میکنن، تیمی که هدفش بازگردوندن آرامش و تعادل به ذهن و بدن توه. فکر کن روزت رو با ذهنی آروم شروع کنی، صبحها با انرژی از خواب بیدار بشی، سر کار تمرکز داشته باشی و شبها بدون جنگیدن با افکار منفی راحت بخوابی. این همون تغییری هست که خیلی ها دنبالش هستن. مود پلاس میتونه قدم اول باشه برای رسیدن به اون تغییر، چون وقتی ذهن آروم باشه همه چی بهتر پیش میره، روابط، کار و حتی انگیزه برای ورزش و یادگیری. یادت باشه مود پلاس یه مکمل طبیعی و گیاهیه، نه داروی شیمیایی، یعنی نمیتونه جایگزین داروهای شیمیایی بشه و همینطور وابستگی هم نمیاره و جایگزین درمان پزشکی هم نیست. مصرفش روزی 1 تا 2 عدد قرصه یا طبق دستور پزشک. اگه بیماری خاصی داری یا داروی دیگه ای مصرف میکنی حتما قبلش با پزشک مشورت کن. دوست خوبم، زندگی پر از استرسه، اما انتخاب با ماست که چطور باهاش کنار بیایم. مود پلاس نوتراکس میتونه کمکی باشه برای آرامش بیشتر، تمرکز بالاتر و خوابی عمیق‌تر. اگه دنبال تغییر در خلق و خو و خواب هستی، این مکمل میتونه پیشنهاد خوبی برات باشه. اگه تهیه کردین و مصرف کردین حتما توی کامنت ها از تجربتون برام بگین.